دفاتر سناتورها اینجا پشت منه. اگر شما تلویزیون باشید اینجا دسترسی نخواهید داشت، بهتون اجازه نمیدن که دسترسی داشته باشید. حالا من میتونم این دستم میگیرم اینجا مثل یک شهروند عادی بچرخم. میخوام بهتون بگم که برای ایرانیایی که میان من میپرسن میگن که با سناتورها چجوری تماس پیدا کنیم، ببین به همین سادگی میتونی بری پشت دفتر سناتور. اینجا دو تا سناتور هست که به راحتی میتونی بری. سناتور مارک مالن هم که الان پشت سر ما شد، ایشون سناتور مارک مالن هستن که الان شدن رئیس DHS. یعنی انقدر ما نزدیکیم به قانون گذار. و من الان حواسم نبود اینجا رد شه، ولی ازش سوال میپرسیدم و اومدم اینجا که از چند تا سناتور سوال بپرسم. دیروز یه جلسه ای بوده اینجا، الان سناتور رفت تو دفتر آقای مالنه، اون ور دفتر آقای شومره. سناتورها دیروز اینجا جلسه ای داشتند راجع به عملیات خشم حماسی، اپیک فیوری، و جلسه محرمانه بوده، پشت درهای بسته. جلسه پشت درهای بسته کسی راجبش صحبت نمیکنه، ولی من اومده بودم اینجا که ببینم چه خبر و سر و گوشی آب بدم و اینا. و چیزی که من شنیدم در کل داستان محرمانه رو که خب نمیگن سناتورها، ولی چیزی که من از استفراشون شنیدم این است که کاخی سفید بهشون گفته است که عملیات حتی بهتر از اون چیزی که اونا فکر میکردن پیش میرود. یعنی وضعیت جنگ الان بهتر از اون چیزی بوده که خیلی از اینا پیش بینی میکردن. اینجا ساختمان هارت هست، HART. بیشتر سناتورها دفترشون اینجاست. و من تقریبا شیشم هم اگه درست کردن 50 سال پیش برای این ساختمون. و اگه نگاه کنید کل ساختمون همش دفاتر سناتوراست. تنها چیزی که شما احتیاج دارید برای اینکه بیایید اینجا بخواید با یه سناتور ملاقات بگیرید، نه، پشت دفتر سناتور وارناک همه. کافی در بزنم برم تو. حالا جوابم ممکنه ندن، ولی کارتتو میگیرن و مؤدبن و اینا. بعد 10 دفعه بری بالاخره جوابتو میدن. میدونی اول نمیشناسنت، بعد نمیدونم فلانه، مثلا نیستن سناتور. حالا هی سعی میکنن کاری کنن بری دست از سرشون برداری، ولی بالاخره بعد 10 دفعه بهت اجازه میدن که همچی کاری بکنی. و بعد میبینی مثلا نگاه کن الان اینا که میبینی پشت من پزشکن، میبینی با لباسای پزشکیشون پا شدن اومدن لابد یه داستانی دارن با سناتور میخوان حرف بزنن راجع به مسائل خودشون. مردم آمریکا اینجا زیاد میاد و شما به ندرت ایرانی میبینی اینجا. ببین من الان دارم قدم میزنم اینجا دیگه، الان 13 روز از جنگ گذشته، من ندیدم ایرانیا بیان اینجا بیان با سناتور حرف بزنن، بیان بگن آقا دمتون گرم ادامه بدید. همه به من میگن آقا آرش برو تو بهشون بگو. حالا ما میگیم نگیم ما میگیم، ولی وقتی میام اینجا بهتون نشون میدم میگم اینا این 6 طبقه اینا اینجا هیچ کدومشون این دفاتر حتی یه دونشون هم ایرانیان نیستن، میخوام بگم که یه خورده خجالت بکشید واقعا از صبح تا شب. یعنی اگه میگید یه کاری میخوایم بکنم، یه کاری که میتونید بکنید اینه همه مردم اینجا میان. مثلا اوکراینیا اینجا زیاد میان، میدونی اوکراینیا اینجا زیاد میان برای داستان اوکراین. شما فکر میکنی همه اون تجهیزات و تسلیحات و آقای زلنسکی فقط با چش و ابروش میگیره؟ نه عزیزم، مردم اوکراین میان اینجا کمکش میکنن. مردم اوکراین میان اینجا به سناتورها میگن آقا ما اینو میخوایم، ما اونو میخوایم، ما دنبال بیزنس های جدید واسه شرکت های آمریکا و بیزنس های جدید واسه شرکت های آمریکایی درست میکنن. خوب شد نخوریم زمین. دفاتر سناتورها اینجا هم ادامه داره همینطور که میبینید. و بعدم من دیگه دارم وارد یه ساختمونی دیگه میشم. ساختمون دیزاین اینجا هم هستن سناتورها، ولی خب کمتر. اینجا بیشتر اتاق کمیته هاست. و الان یه کمیته ایندیان افرز بود، من اومدم ببینم میتونم از سناتورها دو تا سوال بپرسم راجع به این جلسه‌ای که گفتم داشتن. و کنگره بیاید عزیزان، احتیاج هم نیست گروهی و اینایی باشید، احتیاجی سیاسی باشید، حتی احتیاجی شهروند آمریکا باشید. در این حد اگر در یک ایالتی هستید تلفن و اینا نزنید، ما با سناتورتون رو پیدا کنید بیاید. چون تلفن بزنی میگه حالا سناتور نیست و نمیدونم. اینجا بوروکراسیه دیگه، یه بوروکراسی داره اینجا. دیدین شما که زرنگی تو ایران بوروکراسی رو چجوری دور میزنید، اینجا هم داستانش همینه. میایید یه جعبه شیرینی با خودتون بگیرید بیارید، دست خالی نیاید فوش بدید به سناتور فقط برید، دست پر بیاید. سعی کنید
بهشون کمک کنید که اونا هم بتونن توضیح بدن به دولت ترامپ که چه اتفاقاتی داره میفته. بهشون نشون بدید که از ایران از این اتفاق راضید. اگه راضید، اگه از این عملیات راضی هستید، بیاد بهشون بگید. و الان اینجا امروز فکر کنم من اجازه دارم اینجا دیگه سپایمو بذارم. اومده بودم اینجا که الان پشت این در یه کمیته بزرگیه، ولی در واقع مال ایندین افرزه و پشت این در الان یه خورده میتونم نشونتون بدم عصبانی نشن. شروع شده. الان منم هنوز اجازه رسمی هم من ندارم به شما بگم، اینقدر آزاد این مملکت. از وقتی که من از ماشین سانسور ایران اینترنشنال خارج شدم، هنوز بجمو نگرفتم، کردنشال هم هنوز ندارم. از ماشین سانسور اینا خارج شدم. انقدر اینا منو میشناسن که گفت تو بیا، اگه فقط گفت اگر درد سر واسه پیش اومد حراست سنت رو درد سر پیش اومد به من زنگ میزن بیام درست کنم. سری وجود نداره. سناتور همه منو میشناسن، حرف میزنن، استفرا با من حرف میزنن. اینجا الان وقتی اومدم 2 تا 3 تا مصاحبه گرفتم با شبکه‌های انگلیسی زبان راجع به ایران. بهشون گفتم تو ایران چه خبره، راجع به وضعیت استارلینک صحبت کردم. اونایی که به من میگید اینترنت راجع به استارلینک صحبت کردم اینجا امروز تو 2 تا مصاحبه با شبکه‌های انگلیسی زبان آمریکایی. راجع به استارلینک حرف زدم، راجع به وضعیت اینترنت در ایران صحبت کردم. و داستان استارلینک براشون خیلی جالبه، میخوان کمک کنن. به حضور شما عرض شود که از سانسور فرار کردم عزیزم، از سانسور فرار کردم. از اینکه اجازه نمیخواستم بدم من با شما حرف بزنم، از اینکه می اومدن به من میگفتن این ویدیو رو نذار تو یوتیوب، اینو نذار تو اینستاگرامت. چرا بود وزارت ارشاد جمهوری اسلامی. من روزی 2 تا جلسه داشتم که چرا فلان چیزی گذاشتی تو اینستاگرام، چرا فلان چیزی گذاشتی تو یوتیوب خودت. منم چیزی که بهشون گفتم اینه، من از تهران پا نشدم بیام واشنگتن که بخوام زیر سانسور شما قرار بگیرم. اینجا برنامه بی بی سی نیست، شما هم عطاالله مهاجرانی نیستی، ممکنه اداشم بخوای در بیاری. اینجا ما یه مدیری داشتیم، من بهش میگفتم برونکا، شبیه برونکا هم بود واقعا. یعنی فقط اگه این پالاشو اینجوری باز میکرد و اینا، از سقف اگه آویزون میشد خود دراکولا بود. قبلا تو تیوی هم دیدی، تو بی بی سی صبح تا شب با عطاالله مهاجرانی. حالا وقتی اومده بود آمریکا چون می‌خواست گرین کارتشو بگیره و اینا، حالا تغییر روش داشته میداد. و من از سانسور فرار کردم. دلم نمیخواست بیام بشینم. هر روز که پا شدم و خودم متنفر بودم، هر روز، به خاطر که یه سری چیزا رو نمیتونستم بگم که میتونستم بگم، ولی اینجوری. بعدم سانسور رو بده نمیگن اینو نگو اونو نگو، میگن آرش جان هفته دیگه برنامه نصف شب بیا. میزنن یه روز صبح، یه روز شب، یه روز عصر، هی میچرخونن، همینجوری اذیتت میکنن که خودت از کلت بیفته. روش‌های جمهوری اسلامی، سیستم‌های عطاالله مهاجرانی و روش‌های وزارت ارشاد جمهوری اسلامی، این بود داستانش. داستان سانسور بود. من از تهران پا نشدم بیام اینجا بخوام سانسور بشم. خودم یک نفری قدرت دارم اینجا. نه آمریکایی هم هر وقت بخوام در اینجا رو من بازه. اکچولی شبکه رو میشناسن به خاطر من و من حاضر نیستم. همشون هم همینن ها. همشون گیت کیپرن. همشون یه بودجه دارن، از یه جای دیگه میگیرن، نگران اون بودجه هن. یه وقت این قطع نشه، یه وقت من گرین کارتم هست نشه و اینا. کاری به این داستانا ندارن که خبر چیه. کار این داستانا ندارن که مردم ایران چی میخواد. مهم واسه شونه که تو یه وقتی چیزی نگی که اون آقا مثلا گرین کارتش لغو نشه. مدیریت چکسلواکی دهه 80، مدیریت چکسلواکی واقعا. نکته بعدی میگن چرا نمیای بگی اینا رو. آخه من راضیم الان وضعی که دارم. من شما رو دارم، حمایت شما رو دارم. تا یه موقعی زیر انگشت اینا بودم با هم بازی میکردن و همه آدمای دیگه بازی میکنن. شما الان نگاه کن، آدمایی که دارن تو این شبکه کار میکنن پستای سوشال میدیا شخصیشون به 0 رسیده. چرا؟ چون ترسوندنشون سریع با این داستان و الان اونا ترسیدن که وقت حرف نزنن کارشون از دست دادن. مردم زن و بچه دارن، نون شبشون بهشون محتاجن. من نیستم. من خوشبختانه وضعم اینجوریه که میتونم زبونمو دراز کنم. خیلی دیگه نمیتونن.
و الان احتیاجی ندارم به این گیت کیپرها. اولا اگه اونا چیزی میخوان اونا باید همه بیان دیگه سراغ من. اینجا من هستم، من خبر تولید میکنم، من دنبال خبرهای درست میرم. هر کی میاد حواسش یه جای دیگه است میگم آقا نه اینجوری نیست. اینا الان مثلا تو کنگره خیلی هاشون نمیدونستن شاهزاده اصلا کی هست، نمیدونستن. هی اینقدر ما اومدیم گفتیم، هی بهشون گفتیم، هی اینا رو نشون، هی برید تو این تظاهرات شرکت کنید، این کارو بکن اون کارو بکن. بالاخره الان میبینم بعضیاشون میاد بعضیاشون میزنن. هر چیزی در هیچ کدوم از این شبکه‌ها اتفاق نمیفته. اگه اونا میخوان میتونن بیان سراغ من که میانم سراغ من. بهتون بگم خیلی هاشون همین از حالا شروع کردم به محض اینکه دیدن اینجوری شده، چون راه دیگه هم واقعا ندارم. آدم مستقل در مطبوعات ایران واقعا باقی نمونده. اگر باقی مونده باشه باید بیاد اینجوری خودش با مردم مستقل است. تا زمانی که شما از من حمایت میکنید، تا زمانی که من به حضور شما عرض شود که تا زمانی که من الان اینجا هستم و به طور مستقل با شما صحبت میکنم، هیچ احتیاجی به این جایی ندارم و ازش راضیم. در مورد وضعیت جنگ خیلی از من میپرسن، میگن مرحله بعدی چیست؟ سوال میپرسن میگن یه وقت آقای ترامپ وای نسته، یه وقت عملاتش متوقف نکنه. واقعیت اینه که مسئله اصلی مسئله اتمی جمهوری اسلامی، مسئله موشک‌های بالستیکش، مسئله حمایتش از نیروهای نیابتی، کشتن مردمش، این چیزی نبود که امریکایی ها سراغ نداشته باشن. این چیزی نبود که امریکایی ها ندونن. و امریکایی ها با این زندگی میکردن، با همین تهدیدات علیه جمهوری اسلامی هم مشکلی نداشتن. مسئله اصلی چینه عزیزم. یعنی دلیل اینکه آمریکا واقعا دیگه وارد این جنگ شد، بله هسته جمهوری اسلامی مهمه، نیابتیش مهمه، مسئله دیگه مهمه، مسئله مردمش مهمه، ولی اینا اولویت اصلی نیست برای آقای ترامپ. اولویت اصلی برای آقای ترامپ مسئله چینه. ایشون 2 هفته دیگه میزبان شی جین پینگ رهبر چین خواهد بود اینجا در واشنگتن دی سی حدوداً 2 هفته دیگه. و اون موقعی خواهد بود که آقای ترامپ متوجه خواهد شد این جنگ ادامه پیدا میکنه یا نه. اگر چین زانو بزنه انگشتر آقای ترامپ رو ماچ کنه، شما نگاه کن سیاست خارجی ترامپ رو. خیلی هم میگن اینجور چیزا اهمیت نداره، فقط راجع به ایران صحبت. خب شما نمیفهمی اگه وضعیت دنیا رو متوجه نشی، اگه سیاست یه آدمی که رئیس جمهور آمریکاست متوجه نشی، بعداً شوکه میشی از کارهایی که میکنه. همینی که اون وقت باید بیای به مترجمش گوش کنی ببینی چیه. بنابراین به عنوان مترجم آقای ترامپ بهتون میگم مسئله اصلی چینه. 58% نفت چین از خاورمیانه تامین میشه و جمهوری اسلامی انقدر احمقن که اون کاری که آمریکایی‌ها می‌خواست واسهشون کردن به بهترین وقت. با تهدید تنگه هرمز رو بستن و آمریکایی‌ها می‌بینید هیچ تلاشی نمی‌کنن تنگه رو باز کنن. چرا؟ چون 58% نفت چین از خاورمیانه از تنگه هرمز رد میشه. کی بدبخت میشه اول؟ بزرگترین بازنده این جنگ الان کیه؟ چینه. اینم 2 هفته دیگه تاثیر اقتصادیش مشخص میشه. این بازاری که اینا به صورت تقلبی درست کردن، بازار فیکی که چینی‌ها درست کردن، هر مزخرف و دریوری رو سوبسید بهش میدن، تمام دنیا رو از کار انداختن به ضرر کارگرایی که چون در کشورهای دیگه سوبسیدی وجود نداره شما بخواید جنس بسازی. مثلا فرانسه به رنو سوبسید میده، مرسدس بنز از دولت آلمان سوبسید میگیره؟ نه، ولی ماشینای چینی همشون میگیرن. ماشینای چین تمامشون کل هزینه ماشین رو سوبسید میگیرن. بعد میان 1,000 به شما میفروشن، شما فکر میکنید اوه چقدر ارزونه. نه ارزون نیست، سوبسید داره میگیره ازش که اون ماشین رو بسازه. اون دوران به پایان رسید، اون دوران تموم شد. دولت چین باید قطع کنه سوبسیداشو، باید بیاد تو دنیای رقابتی. نمیشه شما یه ماشین رو از اول ساخته باشی، از ثانیه اول بیاد کل هزینه های اون ماشین رو بی وای دی. الان بی وای دی 5 سال پیش وجود داشت؟ نه، دولت چین همه چی بهش داد، همه چی. حالا میره ماشین میفروشه $15,000 جای مختلف. نمیشه. آقای ترامپ اینو داره بهشون میگه. این پرکتیس، این کاری که حالا میکردن دیگه باید قطع شه. شی جین پینگ میاد 58% نفتش داره از خاورمیانه میاد. ایران بستتش، آمریکا نبستتش که. آمریکایی‌ها اینو میگن که کار ما نیست، کار جمهوری اسلامیه. برو به متحد خودت بگو، برو به متحد خودت بگو. و در نهایت هم توی
این مسئله بزرگترین بازنده چینه. تا اون موقع تا اون موقع دوستان اشاره میکنن که ایست بازرسی های تهران رو دارن میدارن پشت سر منم میبینم یکی از سناتورها مثل که داره میاد. نه اشتباه میکنم؟ چرا نه؟ یکی ایشون نه نیست. دیدم خبرنگارا دارن میان سمت من، الان من شدم وسط این فیلم مثل که یه سناتور پشتم دارم نگاه میکنم. اگه ازشون سوال پرسیدن ما میریم اون وسط سوال میپرسیم. یعنی هر دو گروه دقیقا همین لحظه از کنار من رد شدن. فکر کردم اینجا قراره با سناتور صحبت بکنه. بچه ها میگن که ایست بازرسی ها رو شروع کردن زدن. اینا تو برنامه هست عزیزم، اینا تو برنامه هست. ایست بازرسی ها رو میزنن یواش یواش یواش، تمام اون ابزار سرکوب و اینا رو میزنن. اینا مجبورشن در نهایت برن همون خونه هاشون، هیچ راه دیگه ای هم ندارن. ایست بازرسی رو میزنن، کلانتری رو میزنن، لازم باشه وقت میبره ولی میزنن. دونه دونه شون رو نابود خواهند کرد. بلنگوهای مسجدشون هم میزنن، همه چیشون رو میزنن. امروز دیدم یکی از بچه‌ها یه ویدیو فرستاده بود از این مزدورای جمهوری اسلامی که تلویزیون صدا و سیما داشت واسه مردم شاخشونه میکشید و خب از شاهزاده به شدت ترسیدن. اینا 47 سال سعی میکردن اسم شاهزاده رو پاک کنن از تاریخ ایران. این میگفتم شما مزدوران پهلوی میایم سراغتون، نمیدونم اموالتون رو مصادره میکنیم، علم میکنیم، بل میکنیم. من مرتکرش رو نگاه میکردم. اولا کت و شلوار پوشیده بود. خب کت و شلوار که لباس غربیه. اگه شما میخوای واقع گرا و واقع بین باشی با در بیاری دشداشه تنت کنی. تو پیرو به غرب اگر نیستی، اگه مرگ بر امکان میگی غلط میکنی که لباس غربی رو تنت میکنی. دشداش همون چیزی که رهبرانت، شما تخم عربید، شما تخم ایرانی نیستی که بخواید بیاد لباس ایرانی‌ها رو تنتون کنید لباس غربی‌ها رو. میگفت راجع به کیان ملت، کیان ملت، راجع به هی پشت سر هم داشت راجع به کیان ملت صحبت می‌کرد. شما که میگید امت اسلامی، چی شد یا به گه خوردن افتادید؟ کیان ملت واسهتون مهم شد. کیان برای شما مهم نیست. شما به دنبال امت اسلامی بودید، شما به دنبال آتش زدن منابع مردم ایران هستید و بودید و خواهید بود. و این اداها بعد جالبه، کت و شلوار غربی پوشیده. برق و توماس ادیسون اختراع کرده، غربی ها. شما حق برق و اینا رو ندارید. میتونی از اینا سیستم الکترون استفاده میکنن، برو سیستم خودت دیولپ کن، فوتون بذار. ولی وقتی برقت غربیه، تلویزیون برقیه، دوربینی که استفاده میکنی غربیه، کت و شلوارت غربیه، مزخرفات هم این مزخرفاتی که مشخصه که ترسیدید، مشخصه که دارید میلرزید. میلرزید به خودتون از اینکه پهلوی میدونید مردم چقدر دنبالشن، از این ترسیدید. ترس واقعی شما از مردم ایرانه. اونم سناتور مارکلیه. ببینیم میتونیم یک سوال نداشت دیگه رفت اون یه خورده بریم نزدیکتر. تمام خبرنگارا Did you guys were able to ask him a question? Yeah, you were not. Okay. خب وایسیم اینجا تر ببینیم. تا اینجا که در باز شد سناتور اومد بیرون، سناتور کلی بهشون جواب نداده بود اونا رو هم. سناتور اریزونای دموکرات هم که وردانوردم هست بود، بیشتر رکورد بالایی داره توی موندن در فضا، ولی مخالف آقای ترامپ دیگه. من عاشق فضانوردیشم ولی اون تیکه ترامپش خوشم نمیاد. مسئله اصلی الان این است که چین میخواد چی کار کنه. چین جا میزنه یا اینکه در نهایت سرسختی از خودش نشون میده. چون اگه سرسختی از خودش نشون بده این داستان ادامه پیدا خواهد کرد. جنگ اگر حاضر شه اون کارهای اشتباهی که انجام میداد، حالا از بین که اونا نمیبرن، اونا که یه شبه آدم نمیشن چینی‌ها که همین فرهنگشونه، ولی حالا حداقل فیتیلش رو بیاره پایین، اون وقت ممکنه جنگ متوقف شه موقع چین زانو بزنه. نه جمهوری اسلامی، جمهوری اسلامی عددی نیست، هیچ وقت هم نبوده واسه آمریکا، دلیلی هم نداشته که بخوان یهو بهش حمله کنن، غیر از اینکه این داستان چین براشون خیلی مهمتر شده. به آقای ترامپ اگر نگاه کنید در مورد سیاست خارجیش، اولین رئیس جمهوری است که در زمان من ثبات قدم داشته در زمینه سیاست خارجیش. رفت سراغ ونزوئلا دنبال چین بود، رفت سراغ کوبا دنبال چین بود، به اتحادیه اروپا فشار میاره دنبال چینه، رفت
به جنگ جمهوری اسلامی اولویت اصلیش چینه. چین رو ول نخواهد کرد آقای ترامپ. یقهشون رو گرفته محکم و ولشون نخواهد کرد. و الانم این داستان خیلی ربط داره به شی جین پینگ و سفرش به واشنگتن دی سی. چینیا این دفعه هم نمیتونن بیان فقط با یه بله و باشه و چشم و اینا تموم کنن. 58% نفت رو باید بگیرن از یه جایی. می‌بینی؟ امریکا که خودش نفت خودشو تولید میکنه، نورث امریکا که وضعش خوبه، کل قاره امریکا که کلا همه با هم خوب. یه اروپا هست، اونا هم بیشتر نفتشون از آفریقا میاد، خودشون هم نفت دریای شمال هم دارن، یه خورده نفت هم از آمریکا و کانادا میخرن. اونا میتونن تحمل کنن. دقیقه اول دقیقه اولی که چین زانو بزنه و قبول بکنه که شکست خورده در این جنگ، آقای ترامپ خیلی خوب خفتشون رو گرفته. خیلی خوب خفتشون رو گرفته. یعنی واقعا عقلش رسید شطرنج 4 بعدی بازی میکنه. عقلش رسید کجا رو بزنه چینو. شما میخوای سوبسید بدی، نفت نداری. تمشت. یه داستان دیگه هم که هست در مورد نفت، خیلی از این کشورهای تولید کننده نفت تو خط آمریکا نبودن. ما کشور داریم، حالا اینم یکی از داستانایی بود که تو اینترنشنال نمیشه داده بهش گفت. ما یه کشوری داریم که آدماشو گذاشتن تو هواپیما کوبیدن به برجای دوقلو. اوکی؟ اون کشوره، اونا طرفدار آمریکا نیستن مردمش. من سفر کردم به اون کشور، رفتم یه جا میخواستم خرید کنم، همه داشت پوش و اینا، نمیدونم کارتم همراهم نبود و اینا، اومدم دلار داشتم، دلار دادم. اینا یه جلسه گذاشتن پشت اونجا وایسادن منو نگه داشتن که ما دلار رو ببینیم قبول میکنیم یا نه. خدا الله اجازه میده پوفیز بگی پولتو برو، نمیخوام میرم یه جای دیگه خرید میکنم. اونا هم طرفدار آمریکا نیستن، اونا میترسن از آمریکا. به یه جایی رسیدن که بفهمن که با آمریکا نمیتونن شاکوشونه بکشن. یعنی یه کارایی کرد بعد آمریکا باهاشون، نفتشون رو باز کردن، همجوری شروع کردن با آمریکا رقابت کردن که جنگ نفت رو انداختن تو دوره اوباما. تکنولوژی مال آمریکاست، آمریکا یا نفت شیل رو انداختن. الان بدبخت شد، نفت شیل آمریکا هست، بازار آمریکا رو از دست دادن، بازار اروپا رو از دست دادن و الان وضعیت به جایی رسید خیلی از این کشورها هم پولشون رو برمی‌دارن میرن به کارهایی که خرج میکنن که ضد آمریکاییه. اونا هم حالا یه مدت پول نفتشون در نیاد، ممکنه دوباره فکر کنن دفعه بعد که متحد واقعیشون کیه. چون اگه آمریکا مثلا جمع کنه بره، الان امارات متحده عربی رو قورت میده آمریکا. بعد 40 سال این امارات متحده عربی ما میگفتیم آقا از توبه از آخر هم سپاهی‌ها رو راه میدی، بذاری زمین بخرن، بیزنس را بندازن، دخترای مردم رو بیارن اونجا و دارن کار کنن تو کلوباشون. هم از اون میخوری، هم از آمریکا میخوری. حالا بفهم، دیروز عمان رو زدن. عمان که دیگه قربون صدقه جمهوری اسلامی میرفت و همش دورشون میچرخید، 2 تا بندراشون زدن. بهتر بکشید. وقتی بهتون میگن به کشورهای عربی میگن اینقدر، حالا چون 1 قرون 2000 پول در آوردید و 2 تا برج ساختید، چیزی شما یاد نگرفتید. چه ارزش افزوده ای شما دارید در دنیا؟ کل کشورهای عربی با هم ارزش افزودهتون چیه؟ اگه آمریکا پاشو از اون منطقه بذاره بیرون، از همه جا بهتون حمله میکنن. چپ و راستتون هم که بازه، موقعیت جغرافیاتون هم یه جوریه که خیلی راحت میشه وارد شد. عمان، به این عمان میگفتن با روابط حسنه ای با کشور برادر جمهوری اسلامی داری، بکشید. گذاشت وسط این تانکرهایی که تو عمان هستن امروز. و حالا از کجا، یعنی من حالا نمیخوام تئوری توته هم بزنم و اینا، ولی وقتی بهش فکر میکنم میگم اگه من توی ارتش آمریکا بودم، میدیدم اون پهپاده داره میره سمت عمان، میگفتم بذار بره. عمانیا که چی، با فلاخن میخوان بزننشون؟ تکنولوژی چیه عمانیا؟ به چیتون مینازن این کشورهای عربی؟ من نمیدونم چه تکنولوژی دارن که اگه آمریکا پاچونو بذاره اونجا همشون خورده میشن. با فلاخن میخواد بزنه؟ سیستم آمریکایی باید بزنه. سیستم آمریکایی هم حالا میتونه نزنه، یه دفعه نزنه بخوره توی کشتیاتون، ببینید دودشو، ببینید مردم ایران چی میکشن، ببینید منطقه چی میکشن، که دفعه بعد وقتی بهتون میگن بعد بگید کشور دوست و برادر جمهوری اسلامی. نه، الان آمریکا نباشه میخوره تمام بندراتون. بعد همون برید شروع کنید شیر شتر و سوسمار بخورید به قول فردوسی. ز شیر شتر خوردن و سوسمار
عرب را به جایی رسیده است کار. این مال امروزشونه دقیقا. و حالا یه سری دوستا یه سری سوالایی داشتن که واقعا من نمیدونم اینا رو جدی میپرسید، ارزشی هستید، مزخرفات جمهوری اسلامی رو دارید سعی میکنید تکرار کنید. من وسط جنگ نیستم دقیقا بدونم آمار یکی یکی رو داشته باشم، ولی اون چیزی که دولت آمریکا میگه 7 تا کشته است 11 تا زخمی. 7 تا کشته 11 تا زخمی در مقابل هزاران مأمور جمهوری اسلامی که تا حالا کشته شدن. بله در اسرائیل هم یه تلفاتی بوده. در اینترنت سفیدی هستن، بله معلومه مشخص اینترنت سفیدی هستن. ولی بذار بگم بهتره که این حماقت ها رو قبول کنن. مسلمونا ما الان میفهمیم این مزخرفاتی که مثلا راجع به جنگ احد و اینا میگفتن لابد مثل همین ها بوده، همینجوری میزنن تو سرشون و اینا دروغ بعدن اومدن گفتن ما اون جنگو بردیم، ما این جنگو بردیم. هیچ وقت نمیتونن راستشو بگن. در تاریخ مشکل داشتن، مسیحیان داشتن مشکل داستان از اونجایی که مطبوعات آزاد به وجود اومد. مطبوعات آزاد، مسلمان مسیح همشون میخواستم بگم، همشون میگن ما مرکز جهانی، ما بهترین این در دنیا، ما هیچ وقت شکست نمیخوریم، اینو میگن. ولی بذار فکر کنن 10 میلیون تا آمریکایی کشتن. اوکی باشه. به حضور شما هر شما در مورد شهرهای موشکی میپرسن دوستان. از اولم برنامه این بود، این لایو ها رو اگر شما تغییر میکنید، من از قبل جنگ دارم میگم برنامه آمریکایی‌ها اینه که این شهرهای موشکی رو سرشون خراب کنن که کردن و بیشترم میکنن اینا هیچی نیستن، اینا یک مت دزدن. حتی اگه اون یارو مهندس پول میگیره بره یه پایگاه بسازه زیر زمین، اونجا هم دزدی میکنه. تو فکر میکنی برمیداره اونجا متریال درست به اینا تحویل میده؟ اونم دزده، اونم سپاهیه، اونم به اینا هم رکاب میزنه، به خودشون هم رکاب میزنه. بعدم طرش میاره میده اسرائیل، اونجا هم پول میگیره. یعنی این پدر سوخت‌ها بعضیاشون انقدر زرنگن در این زمینا، هم اینو میفروشه هم اونو میفروشه، هم مردم ایران میفروشه هم دولت جمهوری اسلامی میفروشه. و بعد اینا میان مثلا شهر موشکی، آخون چی میفهمه از اینجور چیزا؟ سرش کلا میذارن به راحتی. اینا هم شهرهای موشکیشون هم رو سرشون تا دونه آخرش خراب خواهند کرد. اگر جمهوری اسلامی، اگر طرفدار اسلام به نام محمدی جمهوری اسلامی هستید، یک کت و شلواراتون رو باید بکنید، لباسای غربی دیگه نمیتونید بپوشید واقعا. باید بفرستنتون همون جایی که شیر شتر بخورید و ادرار شتر، برید تو خیمه زندگی کنید. عاقبتتون اینه که تمام اون چیزایی که بهش مرگ بر میگفتید و بعد دونه دونه ازتون گرفت. مردم ایران ازتون میگیرن، نه ما هیچ کاری. ما اینجا فقط یه صدا شدیم برای مردم ایران. جلسه خیلی جلسه داغیه، چون ما الان اینجا وایسادیم 20 خورده دقیقه که شکار کنیم سناتورها رو. هنوز سناتوری شکار نکنیم، دیدیم یکی دوتا کنارمون رد شد. الان هم بیشترشون وقتی میان، من هی این رو نگاه میکنم به خاطری که باید چک کنم ببینم کی میان که بتونم بپرم سریع جلو. ولی جلسه دیروزی که کمیته نیروهای مسلح سنا داشت پشت درای بسته بوده، هیچکی ازش خبر نداشته، منم ندیدم جایی ازش خبر بدند. یه داستان دیگه که امروز با یکی از خبرنگارای سوشال میدیای بسیار قوی، خانم دزیر تاونزن که نصفش ایرانی اینجا، ایشون تنها کسی بود که توی امریکا راجع به این فرکانس رادیوی موج کوتاه هست که شماره میخونه به فارسی، نمیدونم شنیدید یا نه. یه فرکانس موج کوتاه هست که از روز جنگ شروع شد، به حضور شما عرض شود که و از روز اول جنگ شروع شد و هی عدد میخونه. نمیدونم شنیدید داستانشو؟ الان برید روی تیک تاک پره، هی عدد میخونه 3 5 11 25 و خیلی باعث نظریه های توطئه شده در جهان که این چیه داستانش. بعد یه مدت این فرکانس جمهوری اسلامی شروع کرد روش پارازیت انداختن، روش و سعی کرد ببندش. خیلی قبلش میگفتن ممکنه کار خود جمهوری اسلامی باشه، الان میگن احتمالاً کار اسرائیل و آمریکاست. امروز هم دیدم یه کارشناسی اومده بود گفته بود که این داستان به خاطر این ممکنه بوده باشه که
نوع حبابی که اینا دورش درست کردن از لحاظ جمینگ، به خاطر که میخواستن قطعش کنن، شروع کردن اختلالات مخابراتی توش به وجود آوردن. نوع سیستمایی که استفاده کردن و تکنیکی که برای جمینگ اون فرکانس استفاده کردن شبیه تکنیک های جمینگیه که جمهوری اسلامی علیه تلویزیون های ماهواره‌ای انجام میده، علیه رادیوهای ماهواره‌ای انجام میده. و بعد از اون گفتن خب پس احتمالاً این کار ایران نمیتونه باشه، احتمالاً کار آمریکا و اسرائیله. این تکنیکی بود که متفقین در جنگ جهانی دوم هم استفاده میکردن. رادیوی موج کوتاه خیلی نمیتونی ببندیش، میتونی یه حبابی درست کنی ولی یه نقاط کوری داره، میخوره به امواج، میخوره به اتمسفر زمین، برمیگرده، بنابراین همه جا پخش میشه، هر کسی هم میتونه بشنوه. ولی این عددا یه منوال داره، کریپتیک، رمزه، یه بار پیدا میشه، یه بار میتونی اون عدد رو بذاری کنار هم بفهمی چی گفته. بفهمی چی گفته که یعنی کلماتشو بذاری کنار هم. شاید اون کلمات هم اگر حتی پیدا کنی هم باز نفهمی چی گفته، چون خود اون کلمات هم ممکن رمز باشه. و این خیلی جمهوری اسلامی رو ترسونده، خیلی رو مخشونه این رادیوه. ما هم نمیدونیم کار کیه، ولی این رادیوه بد رو مخشون رفته. میگم متفقین از این رادیو استفاده میکردن مثل این زمان جنگ جهانی دوم علیه آلمان نازی و خیلی موفق بود، خیلی موفق بود. پارتیزان ها گوش میکردن بهش، تمام این گروه های مختلفی که مخالف نازی ها بودن گوش میکردن و باعث شد که در نهایت هم تاریخ رو میدونید دیگه، نازی ها به زانو در بیان تا همین رادیو. حالا الان روی جمهوری اسلامی داره انجام میشه، یادآور همون زمان نازی ها. اینا نازی ها هم به نظر من یک پله بدترن، چون نازی ها به خدا و اینا معتقد نبودن، اینا میگن خدا با ماست، ما میگیم ترامپ با دو، خدا با ماست، ترامپ با دو. الان آخرین چیزی هم که اینجا در کنگره وجود داره که من چشم بهشه، اینکه دولت آمریکا تعطیله، نیمه تعطیله، به خاطر دعوای دموکرات ها و اینا. وضعیت یه جوری که تهدیدها زیاده علیه امریکا و الان دیگه DHS Department of Homeland Security که جزء یکی از همون وزارتخونه هایی بوده که تعطیل شده، DHS مسئول امنیت آمریکا رو داره. اگه یه اتفاقی اینجا بیفته در آمریکا دیگه میکشنش، میکشن دموکرات ها رو. بنابراین من فکر میکنم امشب یا فردا اینا رأی بدن برای اینکه دولت دوباره باز شه. امروز چشم من به این داستان هم هست، باز شدن دوباره دولت آمریکا باعث میشه قدرتش بیشتر بشه در خاک آمریکا، باعث میشه بسیار بهتر بتونه از مرزهای آمریکا دفاع کنه. دوباره یه سر بریم اونور ببینیم سناتوری میبینیم. یکی از خوبی های دیگه این که شما استریمینگ میکنیدم اینه که دیگه این بچه ها خودن دیگه، حالا دیگه میخوای کات بدی ندی، راه میخوای بری حرف بزنی، همه رو راحت میتونی انجام بدی. بچه ها مخصوصا خودی هن. بعد ما یه چیزای، من به خاطری که اعتقاد دارم به این که تلویزیون، کار من تلویزیون بود در روز اول، یه بخشی از دانش شما از این برنامه از طریق ویژوال میاد. تصویر رو باید ببینی که باور کنی، تصویر رو ببینی باور کنی. و من سعی میکنم به همه شما نشون بدم من یه ایرانی هم که ایرانی آمریکایی هم که 18 سال پیش فرار کردم از ایران اومدم، فقط شهروند آمریکا. میخوام بهتون در عمل نشون بدم ماها چه قدرتایی داریم. ما قدرت داریم، ما ایرانی آمریکایی ها قدرت داریم، توانایی داریم. و یه بخشیش صحبت کردم با قانونگذاران آمریکایی است. یه بخشش اینه که شما بیای با قانونگذارا حرف بزنی. و دفعه اول این ویدیو هم نشون دادم، الان دوباره نشون دادم برای این دوستانی که ندیدن که چقدر ساده است، چقدر ساده است. یعنی شما فقط کافیه بیای به اینجا به واشنگتن دی سی، به ساختمون سنا، ساختمون چند تا داره، ساختمون دیرکسن و هارت، تو راسل هم هستن، 3 تا ساختمون اصلی داره. تو راسل هم هستن، تو راسل کمترن. الان من از دیرکسن خارج شدم، وارد ساختمان هارت شدم. میبینید معماریش هم حتی رنگش هم فرق میکنه اگه دقت کنید. اینجا هارت، HART، اینجا جایی که اکثر سناتورها هستن. برای همه اون دوستانی که هی میگن ما چیکار میتونیم بکنیم، از کدوم ایالتید عزیزم، از هر ایالتی هستید، بیا این تمام
کل ساختمون از طبقه هشتم سناتورن، از اون بالا تا اون پایین همه دفاتر سناتور است. اوکی. الان اینجا 2 تا دفتر سناتور مارک مالن. بذار ببینم ازش سوال میتونم بکنم. Good afternoon, Mr. Secretary. The Iranian regime says 31 American companies are targets. Do you think the United States should answer that? خب سناتور بودو بود. بهش گفتم با هیچ کی حرف نزنه، میدونم اینا. ولی خب دیدین اینجوری و همین سادگی میتونید بیاین اینجا کم کنید. حالا ما یکی رو پیدا کردیم باش خواستیم حرف بزنیم. خیلی های دیگه هم اینجا هستن. و بیاید به سناتوراتون بگید. این الان اینجا 2 تا دفتر سناتور روبروی همه. به همین سادگیه. اوکی؟ ساختمونای دیگه همین جوریه. یه وقت موفق میشید، شما موقعی میبینید مصاحبه های من 10 نفر رو اپروچ میکنم، بالاخره یکی جواب میده. میدونی؟ همیشه اینجوریه. همیشه شما بعد 10 دفعه تلاش کنید یکی جواب بده. بیاید اگه میتونید یه خورده وقت بذارید، پاشید بیاید واشنگتن دی سی هم ببینید. 2 روز 3 روز بیاید اینجا، از ایالت خودتون جمع کنید بیاید اینجا و سعی کنید با سناتوراتون صحبت کنید. حالا ما هم سعی میکنیم اینجا تو این چند روز بیشتر بیاید. این هفته سنا برقراره، مجلس برقراره. رو کیس شما، رو کیس استارلینک هم، رو کیس جمهوری اسلامی هم. من الان رو کیس شما، احتیاج هم نداره تا اونجا هم بریم، همینجا میتونیم، اینجا اجازه داریم دیگه بزنیم. سپاه اونا. بنابراین دفعه اگر اومدید کنگره آمریکا، اگر اومدید سمت سنا، بیاید منو پیدا کنید. کمکتون میکنم. هر کاری بتونم میکنم برای آزادی ایران، برای شاهزاده، برای مردم ایران. من هر کاری میکنم. بیاید اگر اومدید اینجا. امروز مثلا من وایساده بودم لایو میدادم، دیدم 2 نفر هی دارن منو از اون پشت نگاه میکنن. 2 تا آقای خیلی مؤدب بودن، یکیشون اومد خودشو معرفی کرد و دست داد و گفت من پنسیلوانیا اومدم، اصلا اومدم برنامه شما رو ببینم. چقدر تاثیر میگذاره و نمیدونم، خیلی لطف داشت. بعد خودش اومده بود، حالا اسمشو نمیارم، و دکترای آرشیتکت داشت میخوند تو دانشگاه پن استیت در ایالت پنسیلوانیا، آرشیتکت. و میگفت کی تموم میشه ما بریم ایران رو بسازیم. همه دنبال اینه. همه واقعا آدمای توانایی، یه مش کسایی که به عشق ایران آدمن هر کاری بکنن. اومده بود اینجا، از پنسیلوانیا اومده بود. خودش گفت یک از دلایلی که اومده بود میخواست بیاد منو پیدا کنه که جلوی کپیتال صبح دیدید لایو داشتم. صبح 9:30 صبح من جلوی کپیتال هم دارم لایو میدم. پاشید بیاید. اگر کمک خواستید من هستم، کمکتون میکنم. سپاس. بله میگن دوستان لایک کنید. بله لایک ها کمه، نمیدونم حالا چی شده تو این چند وقته. دوستان دیگه واسه لایک کردن و اینا هم ناز میکنن. هیچ مشکلی نیست عزیزم، شوخی کن من ناراحت نمیشم. شوخی فوشم خواستید بدید. من به آزادی بیان اعتقاد دارم. ما الان اتحاد خودمون رو باید نشون بدیم. من میفهمم، من خودم هم جوون مثلا سر به سر این اون میذاشتم، با هم از دست دیگه مثلا یه کسی معروفه آقا بریم شوخی کنیم باش فلان. موقع داره، میدونی شوخی الان که مردم ایران اینجوری تو این وضعیتن، منم آدم شوخی ام، باور کن. عاشق شوخی ام. میدونی الان دیگه موقع اینجور کارا نیستی. الان بذار ایران رو آزاد کنیم بعد بشین صبح تا شب بخنده. من یعنی واقعا میگم. سپاس مرسی. سوالاتون. پارکینگ مجانی داره. بله پارکینگ نمیخواد اوبر بگیرید پاشید بیاید اینجا. جیگر تو برم. مرسی. میگن از سبک زندگیت سپاسگزاریم، ما پیروزیم. جاوید شاه واقعا جاوید شاه. اینترنت بچه های ایران من میبینم بچه های ایران خیلی باهوش شدن در زمین استارلینک. حالا یه سری الان اینترنت جمهوری اسلامی یه خورده باز کرده، به خاطر که اونا هم بالاخره یه بخشی از کامرسشون از طریق اینترنت دیگه، بانکاشون رو نمیدونم دزدیایی که میکنن این ور اونور بالاخره از طریق اینترنت دیگه یه خورده لولش رو باز کرده. من دیدم امروز ترافیک سایفون هست، اون اپلیکیشن کاندویت
CONDIUT کاندویت. اگه میخواید به ایران کمک کنید، اونم یکی از اپلیکیشن های دیگه ای که میتونید دانلود کنید. شما میشید یه لینک پراکسی برای یه نفری که در داخل ایران هست. حالا اونم مسئولش میگم یه دفعه بیاد سایفون و کاندویت بهتون جواب بدن. ولی استارلینک رو من میبینم بیشتر شده استفادهش. استارلینک رو چند تا ویدیو دیدم، به خاطر اینکه نیست گرونه و اینا، در ایران استارلینک خیلی گرونه. بنابراین بیشتر کسایی که خریدار استارلینک هستن تو ایران تو محله های گرون زندگی میکنن. جمهوری اسلامی اینو یاد گرفت. تجهیزات اینکه بخواد اختلالات به وجود بیاره، تجهیزات اختلالات رادیویی خرید. تجهیزات اختلالات رادیویی خرید و شروع کرد توی این محله های گرون قیمت و محله های پولداری اینا رو گذاشتن و خیلی از این استارلینک ها رو بست. بچه های ایران بهش رکب زدن. چیکار کردن؟ الان من میبینم که استارلینک رو میذارن مثلا رو سانروف ماشین، میچسبونن با اون بالا رو سانروف، دیده نمیشه دیگه. حتی اگه ایست بازرسی هم بگیرته، اون بالا رو که نگاه نمیکنن ببینن چه خبر. خیلی اگر هم خواستن نگاه کنن یه لحظه سانروف رو میزنی بسته میشه این زیر. یعنی یارو باید بره بالا نگاه کنه بتونه استارلینک تو ببینه. میچرخن توی هایوی، اونجوری نمیتونن ببندنش. و بنابراین الان استارلینک هم در ایران هی بیشتر و بیشتر داره میشه. ویدیوهایی که ازش در میاد داره بیشتر میشه. ما هم پیگیر استارلینک هم هستیم. اول آخر وسطش هم همون استارلینک مهمه. وی پی ان و اینا اگه جمهوری اسلامی اینترنت رو پریزشو بکشه بیرون تعطیله. سپاس. نظر آقای ترامپ رو میپرسن راجع به پهلوی. ایشون که خب البته به من در گوشم نمیگه که، ولی خب شما خودتو بذار جای آقای ترامپ. آه؟ برج میساختی و املاک و اینا داشتی منحتن بودی، یعنی یه کلاس خاصی از ایرانی ها رو دیدی، جراح و مهندس و ایرانی های تاپو، چون اینا همه میخواستن بیان برج تو رو بخرن. اینجوری تو در ارتباط به عنوان ترامپ، اگه خودتو بذاری جای ترامپ، ارتباطت با ایرانی ها از این طریق بوده. بعد صحبت های آقای ترامپ رو گوش کنید از جوونی، اینا الان تازه داره میاد بیرون. اینا چیزایی که ما مدت ها من میگفتم هیچی توجه نمیکرد. از اولین مصاحبه تلویزیونیشون که ایشون بسیار جوانن، موقعی که جمهوری اسلامی گروگان گرفته آمریکایی‌ها رو، ایشون میگه ما باید حمله میکردیم، گروگانا رو آزاد میکردیم، بعد حمله میکردیم به خاک ایران. تا دهه 8 که میاد توی جلسه این میگه این حرومزاده کی؟ خمینی این حرومزاده رو کسی ندیده بود. هی بهش میگه حرومزاده. کی جرأت داشت این حرفا رو بزنه هیچ وقت تو آمریکا اینجوری؟ و شما ببین آقای ترامپ کانسیستنتلی به طور با ثبات قدم همیشه روز اول با جمهوری اسلامی مخالف بوده. آلترناتیو چیه؟ شما یه طرفی مش ملای احمق رو دارید، احمق، که یارو انقدر نفهمه که موقعی که اسرائیل و آمریکا میگن میخوام بزنیم باز تو خونش زندگی میکرده. من خوشحالم اینا اینقدر نفهمن ها. میدونی چون اینا یه سری مشاورایی هم دارن که آمریکا زندگی میکنن، ما هم همه اسمشون رو میدونیم، هممون اسمشون رو میدونیم. و این مشاورا آمریکا درس خوندن و اینا، آدم نگران بود که این مشاورا 4 تا چیز بهشون نگن که اینا نجات پیدا کنن. ولی نه، احمق‌تر از اون حرفان. بیارو تو خونه‌شون کردن تو حلقومش. اوکی؟ آقای ترامپ اینا رو میبینه، شاهزاده رو میبینه، خامنه ای رو میبینه، عکس و فیلم های محمد رضا شاه پهلوی رو میبینه، الان ایران رو میبینه. خب آقای ترامپ که یعنی گفته میخوام یه رهبری در ایران باشه که ضد آمریکایی نباشه. شما به من بگو گزینش کی میتونه باشه غیر از اینکه پهلوی؟ چی اون چپیایی که تا همین دیروز مرگ بر آمریکا میگفتن و همین تو همین آمریکا زندگی میکنن هنوز مرگ بر آمریکا میگن، بره به اونا اعتماد کنه؟ و بعد دلیلی هم نداره جار بزنه. هی میان میگن پس چرا اون نمیگه؟ اگه یک کلمه بیاد بگه، همین دموکرات ها اینجا شاهزاده رو به سلابه میکشن. برای شاهزاده بد میشه. میدونی من دور اولی که آقای ترامپ انتخاب شد، این خاطره رو بهتون بگم، دور اولی که آقای ترامپ انتخاب شد، من اگر عقل امروزمو داشتم، من روز اولی که ایشون از اون پلکان اومد بیرون، پله برقی، گفتم این انتخاب میشه. از روز اول. اگه عقل الانمو داشتم میرفتم شروع میکردم تو کمپینش کار کردن و خیلی اتفاقات بهتری میتونست بیفته، هم برای ایشون هم برای من.
الان از وقتی که ایشون اومد اون روز من اینجا یک شهر این شهر یک شهر دموکراته، اینجا 90 خورده درصد به بایدن رای داده، 90 خورده درصد به کامالا. همه پوزیشن های قدرت دست دموکرات هست، تمامشون. تیم تنک دست دموکرات هست، دانشگاه ها دست دموکرات، تمام میدیا دست دموکرات هست، شهر دست دموکرات هست. دوستای صمیمی ما رفتیم یک جایی مهمونی، من اینو بلند گفتم، اون موقع هنوز ترامپ پرایمری ها رو هم نبرده بود. اول اینا به من تو روم خندیدن آرشون تو تازه 10 ساله اومدی آمریکا، بذار یه مدت بمونی اینجا رو بهتر میفهمی. بعد ترامپ زد پرایمری ها همه رو له کرد، اینا تازه فهمیدن که او خطر. باور میکنید که صحبت کردن با من متوقف کردن دموکرات ها؟ چرا؟ چون من از ترامپ حمایت میکردم. یعنی وقتی اینا رو بهتون میگم باور کنید، دوستای صمیمی به بهانه های مختلف، و بعد چون باور دارن اون نگاهی هم که اینجا تو این شهر دارن از ترامپ متنفرن، چون ترامپ ذهنشون رو سرویس کرده. این شما فکر میکنید دموکرات ها خنگن ناتوانن؟ نه، آقای ترامپ دستشون رو از همه طرف بسته. یعنی هر دفعه اینا و یه کاریشون کردن که دیوانه شدن، یعنی اون لول دیوانگیشون رو قشنگ نشون دادن به کل دنیا. اگه آقای ترامپ بیاد اینو بلند میگه از شاهزاده حمایت کنه، همین دموکرات‌ها میافتن به جونش میافتن. بنابراین به نفع شاهزاده نیست که ایشون بخواد بیاد عنوان کنه که طرفدار شاهزاده است، ولی بنده میدونم که هست. میگه احتیاجی نیست همچین دوستیایی. بله واقعا ما هم بعداً فهمیدیم، ما هم بعداً فهمیدیم. میپرسن جو عمومی در آمریکا چقدر ضد جنگه. این بستگی داره. خب اولا شهر، اگه تو شهرید که اینجا لیبرالن و جنگ، همه هی میان من میپرسن، حتی بچه‌ای که جمهوری خواهن که مثلا خانوادهشون چه جوری میشه. من یه دوستی دارم مامان باباش تو ایرانن یا فلانشن، بعد من بهشون میگم بابا جون اونا مامان باباشون سالمن، وضعشون خوبه، نترس. اونا تعجب میکنن. جو ضد جنگ آقای ترامپ که خب یه سری آدم‌ها داره که پشتشن، مثل ما. بنده ماگا هستم، من جمهوری خواه نیستم، من ماگا هم. الان میتونم اینو بگم، من میک امریکا گریت اگینم، میک ایران گریت اگینم. اون سیاستی نیستم، دنبال سیاستی داشتم، دنبال یه جنبشم، دنبال یه جنبش. آقای ترامپ ماگا پشتشه، ماگا موافق این جنگ بود، الان بیشتر هم شده. نگرانی ماگا اینه که اونا یادشون میافته دوران جورج بوش احمق، جورج بوش پسر، که رفتن و گیر افتادن تو عراق و افغانستان. و بعدم ببین مسئله حمله به یک کشوری و اینا، خب آمریکایی‌ها بارها، یعنی در تاریخ 250 سالشون آمریکایی‌ها بیش از 50% تاریخشون یا مستقیم در جنگ بودن یا در حال آماده سازی برای جنگ بودن. 50% بیشتر. اینکه اگه تو قرن 21 نگاه کنی که تمام قرن 21 در جنگ بودن. تا 2021 که جنگ عراق بود، جنگ افغانستان بود، از 2001 تا 2020 20 سال اونجا بودن. حالا الان دوباره تو جنگن. بعد جنگ اوکراین هم با اینکه خودشون مستقیم در جنگ نیستن، اونم غیر مستقیم در جنگن. مسئله اصلی اینه که شما جنگ میکنی، بعد میری اون تو. اینا رفتن جنگیدن عراق، افغانستان، بعد رفتن اینا رو آزاد کردن. اصلا اولا ملتی ندارن، دوم مردمشون خودشون نمیاد از آمریکا، دموکراسی نمیخوان. سرباز بدبخت بلند میشد مثلا از مینسوتا، بعد میرفت توی وسط صحرا و حالا میخواست بیاد یه آبجو بخوره، نمیتونست، به زنا نمیتونست نگاه کنه، جایی نبود برقصه. مثل آلمان نیست که، آلمان و یا ژاپن. شما سرباز آمریکایی میری آلمان، میری بیرون آبجو میخوری، میرقصی، گیتار میزنی، کسی کاری به کارت نداره، فرنگشون یکیه. افغانستان و عراق نبودن. اینا نگرانیشون از این که آمریکا بره اونجا گیر بیفته. آقای ترامپ هم یه کاری کرد که بفهمن ما احتیاج نداریم اینجوری خودمون رو درگیر کنیم. طرفداری الان توی ماگا زیاده، فقط توی ماگا. تو دموکراتا اگه آقای ترامپ بیاد دستش رو تا اینجا هم بذاره تو عسل، بذاره دهنشون، اینا میگن اه این چقدر تلخ بود. بنابراین تو دموکراتا توقع نداشته باشید، مخصوصا که الان دموکراتا فهمیدن که اگر جمهوری اسلامی عوض شه کل منطقه عوض میشه. دیگه کسی با دموکراتا حرف نمیزنه. مردم ایران هم یادشون نمیره چه بلایی دموکراتا سر ایران آوردن. واسه همین خیلی ترسیدن، خیلی ترسیدن. اینم جو.
دیگه دیگه سوال هست، من در خدمتتونم. چه لایوی شد 1635 نفر، اینا اکثرشون احتمالا خارج از ایرانن. ممنون و متشکرم از تمام کمک هایی که میکنید، لایک میکنید، کامنت میدید، شیر میکنید، دیده میشید. من دیده میشم، از طریق من شما دیده میشید. من اینجا مدافع مردم ایرانم، به هیچ اینا حرفای خودمه، سردبیر ندارم، زیر انگشت هیچکی نیستم، واسه یک قرون 2000 نه نباید نگران باشم نونمو بخوام از دست بدم، چون شما به من کمک کردید من به اینجا برسم. منم صدای شما میمونم تا اون جایی که بتونم برای ایران، برای شاهزاده. اوکی، بعضی هم میپرسن نمیدونم این رفیق های چپگراتون اینا، تو چپی ها میرم، اونایی که آبازن. و بعد ببین ما باید بریم تو چپی ها، باید بریم با پرچم چیر و خورشید، باید بریم مثل شاهزاده رو صدا بزنیم، باید برید اون تو زمین اونا، از استیو بنن یاد بگیرید، از ترامپ یاد بگیرید. ترامپ میرفت تو دهن شیر، میرفت توی مطبوعات دموکرات. اون دیبیت اولش رو با کامالا نگاه کنید، دیگه کم بوده بود اون دوتا مجری لباس رو بکنن بیان شروع کنن مثلا زیر یخم آقای ترامپ هم بگیرن. رفت تو دهن اینا، به مردم آمریکا نشون داد، گفت من میرم واسهتون میجنگم، من میجنگم واسهتون. ما هم باید بریم بجنگیم. چپیا میذارن، کمونیستا میذارن، اصلا طرفدارای جمهوری اسلامی میذارن. برید اون وسط، نترسید، برید اون وسط، پرچم شیر و خورشید رو ببرید، از جاوید شاه بگید، انقدر بگید که نتونن جلوتون رو بگیرن. برید توی این نه خودتون رو بکشید عقب. او اینا چپی هم باشه، چپی باشن، بعضیاشون ممکنه گمراه باشن. استیو بنن من یادم نمیره که مشاوره آقای ترامپ سال 2018 موقع که دولت اومد بیرون، اینم بگم و برم، آقای استیو بنن اومد یه دوره افتاد راجع به راستگرایی افراطی صحبت کردن تو اروپا. یه سخنرانی داشت در دانشگاه آکسفورد که ادعا میکنه مهد تمدن و آزادی بیان و ایناست. بعد خب نمیتونستن جلوش هم مستقیما بگیرن. این چپگراها یه فراخوان گذاشتن، تعداد زیادی آدم جمع کردن، اینقدر ارگانایز هم هستن، شروع کردن بیرون اونجا گفتن ما نباید بذاریم صدای استیو بنن به میکروفونش برسه، انقدر باید جیغ بزنید، داد بزنید، صدای بوق، که بذارید حرف بزنه، بذارید حرفشو بزنه، ولی موقع که حرف میزنه سر و صدا کنید که هیچکی نشنوه. آقای استیو بنن یه از این کتای ارتشی پوشید، رفت تو آکسفورد. ببین من ویدیوشو دیدم، باورتون نمیشه، هر 10 دقیقه این دموکرات ها و چپگراها گروهشون عوض میشد. یعنی اینا جیغ میزدن، داد میزدن، خسته میشدن، صداشون در نمیاد، اینا میرفتن یه گروه دیگه میومدن، دوباره جیغ، دوباره داد. آقای استیو بنن پلک نزد، پلک نزد، بابا دمش گرم. بعضیا میان به من میگن آقا تو خیلی خوبی، نه والا من شاگرد اینا، من اینا رو نگاه میکنم یاد میگیرم. وقتی میبینی اینجوری با این قدرت قلبی طرف رفته تو دهن آکسفورد، این همه چپیش، جیغ، فوش، فضاحت، دریوری، وایستاد مؤدبانه حرفش زد اومد بیرون. بعد ازش پرسیدم تو چرا این کارو میکنی؟ این هم فوشت دادن. گفت از این 10,000 نفر 2 نفرشون هم حرف منو گوش کنن، تغییر بدن، من 2 نفر برد کردم. شما هم اینجوری فکر کن، اینجوری فکر کن، برو تو چپیا، برو تو جمهوری اسلامی هم، برو صدا بزن، برو اسم جاوید شاهو بگو، 2 نفرم از اونا مخشون رو تغییر بدی، شما 2 نفر جلوی. دم همتون گرم، مرسی از اینکه یه لایو دیگه بودید با کپیتال ریپورت. ساعت 9:30 صبح فردا برمیگردم اینجا بعد لایو دیگری در کنگره آمریکا. امیدوارم که تا اون موقع سلامت و پیروز باشید، تا دیداری بعد.